هی بابا، برای همین گفته بودم الان فقط عقد کنیم. بهتر بود عروسی رو چند وقت دیگه بگیریم. حالا الان داری میگی که هرچی زودتر عروسیمونم بگیریم. آخه چطور ممکنه؟ سلما فکر خوبیه. منم به وظیفه‌ام عمل میکنم. اثر برای انجام کارا یکم وقت میخوایم. حالا منم اونقدری عجله ندارم. فقط دلم میخواد این مراسم طبق سنتش ساده برگزار شه. ایوا، برای چی ساده آخه؟ ما هممون آرزو داریم. برکت تو سادگیت سلما. حرف تو سر جاش، ولی من هر کاری بخوام میکنم. دخترای من دلشون میشکنه. کلی برنامه ریختن که دایی از هر ازدواج که بکنه میخوایم این کارو کنیم اون کارو کنیم. همین که گفتم اصلا امکان نداره ساده باشه. یه وقت دخترات آرزو به دل نمونن. منظورم اینه که تو نامزدی قبلی تمنا هم سر همین حرف عروسی به هم خورد دیگه. طفلی خیلی گریه کرد. نامزدی قبلی؟ برای چی خودت این موضوع رو بهم نگفتی؟ مهم نبود که بخوام توضیح بدم. برای منم مهمه. میخوام از اول تا آخرش همه رو بدونم. هیچ حرفی ندارم. پس یه چیزی هست. حتما یه چیزی هست. داری ازم مخفیش میکنی. داری به هم توهین میکنی. تویی که داری به من توهین میکنی. خودت داری بهم توهین میکنی. واقعا من حق ندارم که از گذشته تو بدونم. بفهم، من هیچ گذشته‌ای ندارم. داد نزن. تو داری به شخصیتم توهین میکنی، بعد میخوای ساکت باشم. ببین تمنا، الان داری حرفو میپیچونی. هر فکری دلت میخواد بکن. تمنا، همه چی رو بهم میگی، ولی الان میخوای چی کار کنی؟ این قضیه داره مخمو میخوره. سرم داره میترکه. دختریو که برای خودم خواستم و عقدش کردم، یعنی یه کسی رو برای خودش داشته. بهتر نیست یه کار دیگه بکنی. برو از همونی که همه چی رو بهت گفته خواهش کن، چون یه کلمه هم از زبون من نمیشنوی. जैसे